من و او تصمیم گرفتیم که این کار را انجام دهیم. و بعد از 2-3 هفته داشتیم فیلم برداری می‌کردیم. وای. و استراحت همانطور که می‌دانیم تاریخ است. در هایساید آیا فیلم را انجام می‌دادید یا درام را انجام می‌دادید؟ اگر انتخاب می‌کردید. در آن زمان. اگر. من واقعاً دوست دارم درام انجام دهم و از آن لذت می‌برم. و من از داستانگویی در راه لذت می‌برم. در تلویزیون. فیلم فشارهای زیادی دارد و فشارهای تجاری زیادی دارد. فیلم بسیار گران است و دارد به شیوه متفاوت از آن مراقبت شود. بنابراین اگرچه من واقعا کار درام را دوست دارم، اما فیلم را اگه تا اون موقع خوب بود من فیلم را انجام میدادم و درام شاید شخص دیگری آن را انجام دهد. اما میدانی که زندگی این گونه است، نمیدانی چه چیزی در راه است. آقا 10 قسمت تموم شد و از نظر ظاهری اکنون دانمارکی و مهویشی آنها زنده نمیمانند.